سرانجام چوپانی محلی را که گوسفندان خود را در آن کوهها به چرا آورده بود به نزد اسکندر می آورند و با تهدید و تطمیع از او می خواهند تا راهی کوهستانی را به آنها نشان دهد تا سپاهیان مقدونی کوهستان را دور زده و بتوانند سر از پشت سپاهیان آریوبرزن درآورند.